سلام بچه، خوش اومدید. چه خبر دیگه؟ امروز من دیگه بریم یاد ویدیو داریم که اومدم ترفندایی که خودم بلدم داخل گلیا پوچو بهتون یاد بدم. داخل این ویدیو قرار خیلی گل از دستم بیفته، یعنی اینکه کلا قرار گل از دستم بیفته. الان هم افتاد. خلاصه که اومدم بهتون یاد بدم داخل مدرسه ها 100% شما حالا یه هشتم هفتم نهمی، حالا هشتم با هفتم ما مسابقه معمولا میذارن یا هفتممون، ولی خب به هر حال بچه یه چیزی هم اول ویدیو بهتون بگم. بچه از این بعد ما قراره هم ویدیو داخل یوتیوب داشته باشیم. من یه کانال یوتیوب داشتم، اون پاک شد، 200 سابسکرایبر داشتم، بعدش 50,000 تا اینا بازدید. اون پاک شد، یه دونه کانال جدید زدم، خیلی وقت توش ویدیو نذاشتم و از این قراره تو اونم فعالیت کنیم. حتما برین اونجا هم ما رو دنبال کنین. حالا از ویدیوهای بعدی انشالله لینکش هم میذارم داخل توضیحات، ولی از این بعد قراره اول ویدیوها رو اینجا میذاریم، بیشتر داخل یوتیوب قراره ویدیو کوتاه مدت بذاریم، یعنی 60 ثانیه‌ای همون. ولی اینکه همین دیگه، و هر ویدیویی هم که ما داخل آپارات میذاریم همشون رو داخل یوتیوب میذاریم، ولی خب ویدیوهای کوتاه رو مثلا 60 ثانیه به پایین رو ما فقط داخل یوتیوب بارگذاری میکنیم. مثلا ویدیوهایی مثل ویدیوهای آموزشی کوتاه، خیلی کوتاه، یا همین طورا دیگه، اونا رو ما داخل یوتیوب میذاریم. حتما برین داخل یوتیوب سرچ کنین، اسممون همون اسم آپاراتمونه دیگه، معلومه دیگه. اوکی بچه، این گل نگاه کنین. اول از همه شما اگه اوستا میشینین که کلا بحثش کناره، اوستا اول باید این حرکت انجام بدن، گل رو نشون میدین، یه دونه بزنید روش. من حالا اینجوری بازی میکنم، دست من نگاه کنین، این گل. بعدش این کارو میکنم زمانی که من اینطوری رد میکنم، خب روبرویم نمیبینه. بله من اینطوری رد میکنم، اینطوری زمانی که من رد میکنم، گل الان تو این دست من قرار داره، این دست من هم مشته. من این دستمو مثلا میریزم تو این دستم، بعد مثلا یه مشت کنارم اینجاست، یه مشتم اینجا، این گونه میکنم. بچه این گونه هم میتونی شما صورتی بدین، هم میتونین صورتی ندین. میتونی مثلا اینجوری بالا پایین کنین، گلو اینجاتون نگه دارین، اینجوری انقدر بالا پایین کنین گل بیاد خودش اونجا. زمانی که اونجا من اینجوری کنین، بعدش دوباره بیاین، اگه ندادین که همونجا نگه دارین، بعدش دوباره اینجا هم دوباره بدین، اگه نمیخواین بدین که نگه دارین. بعدش گل اینجاست، اینم مشته. مثلا من گلو ندادم مثلا به هیچکی، میام همینو همینو پر میکنم، اینجوری بازیمو میکنم. گفت مش کن، مش میکنم، دال بزن. حالا دال که معمولا زیادی ها نمیزنن. این اولین ترفند بود واسه اوستاها. اوکی، بریم توضیحشو بدیم. اول از همه شما باید یه دونه بزنید، بعدش من با طرز بازی من اینجوریه واسه اوستا موندن، اینجوری میزنم، یه دونه هم اینجا، بعدش نگاه کنید گل دوستان اینجاست، میمونه لای دوتا دست. نگاه کنید اینجاست، من اینو مشت میکنم، میکشمش، بعدش این دست رو اینجوری نگه میدارم، اینجوری پرت میکنم، این سوراخ اینجا باز میذارم، رد میکنم گلو. بعدش یه چند بار من همین کارو میکنم، نگاه کنین اینجوری من رد میکنم، حالا گل افتاد، اینجوری من ای بابا، اینجوری من رد میکنم، گل تو این دست، دوباره بعدش میندازم تو این دست، اینجوری رد میکنم. این بار از همه بار تمیزتر این بار رد کردم، اینجوری رد میکنم. حالا بعدش بهتون گفتم دیگه، میخواین نگه دارین. حالا اگه میخواین صورتی بدین چی؟ گلو میندازین تو این دست، الان گل من، بعدش سری میذاری میری. حالا میخواین هم ندین، سری میذاری میری. بعدش یا میخواین نده، بعدش این گونه شما سرعتی بازی میکنین، باید این دستتون دستی که باش گلو پخش کردین پوچ باشه، یعنی شما هم باید پر کنین.
مثلا بهتون گفتم پر کن، معمولا هم کسایی که اینجور بازی سرعتی میکنن اینجوری پر میکنن. این دست خالیه یا مثلا این دست خالیه. زمانی که این دست خالی باشه من اینجوری بازی میکنم. من همینجوری که بهتون یاد دادم. اگه من این دستم خالی باشه من این گونه بازی میکنم. حالا شما هم هر کدوم که دوست دارین بازی کنید. حالا ولی اگه کنار نشسته بودین همین دیگه، اگه تو این دستتون بود شما من اینجوری به شخصه میکنم، اینجوری میزنم، بعدش تموم میشه، رد میکنم. ولی حالا میتونین این بازی هم کنین، این بازی هم جالبه اینا. حالا همون سرعتی بهتون یاد دادم اینجوری بود، نه اینجوری که نبود، اینجوری بود. شما میتونید همون سرعتی یا آرومشو روی صورتتون انجام بدین. حالا خیلی ممکن تعجب کنن همون گلو دستتون پوچ بدن. میخوام آخر ویدیو هم یه ترفندی یاد بدن که واقعا میتونه خیلی آور گل بزنه. حالا معمولا اونایی که فکر میکنن دست با چلفتی هم، مثلا اونایی که دست با چلفتی هم گل و سری میندازن، حرکت نمایشی نمیتونن انجام بدن، معمولا واسه اونا این حرکتی که دارم میگم خوبه. ولی خب 100% شما داشت از من بازیتون بهتره. داشت اصلا من کیام جلوی شما؟ اوکی اصلا من قهر میکنم میرم آقا من در حد شما. اوکی این گله. الان من چرا نگاه کنیم میدونی اینجوری بازی کنی. نگاه گلو میندازی. نگاه گلو بچه‌ها، نگاه تو این دستتون بیارین این ته. گل اینجوری دیده نمیشه. بندازین زیرش، سریع دستم بیارین. حالا من الان این بار رد نکردم. این بار رد کردم. و این گونه هم میتونی شما بازی کنین. و اونی که گفتم آخر ویدیو میخوام بگم که الان آخر ویدیوست. نگاه کنین دوستان میتونین این گونه بازی کنین. داشتم میگفتم حالا این حرکت عمو حسن هم به بعضیا که بلد نیستن یاد بدم. دوستان گلو میارین اینجا. گلو حالا میتونین وسط دستتون هم نگه دارین اگه خیلی میخواین حرفه‌ای بزنین. بعدش وسط دست نگه داشتین بیارین اینجای دست، اینجا. بعدش رد کنید. گل کجاست؟ اینجاست. و میتونین اینطوری هم بازی کنین. حالا واسه اولا اینطوری بگیرین. نگاه کنین دوستان، من این گونه گلو میگیرم اینجا، یا گلو رد میکنم یا نمیکنم. مثلا الان من رد کردم، انداختم اینجا، دستو میبندم میارم. بگی بالا بگی بالا بگی بالا. آقا بزرگ مایی چمت. خب این گونه. حالا واسه اونایی که گفتم آخر ویدیو میخوام بگم، نگاه کنین دوستان، زمانی که کنار نشستین این کارو کنین. اوستا نشستین حتی این کارو کنین تأثیری نداره، مگه اینکه زمانی که گلو پخش کرده باشین. مثلا من گلو به همه دادم یا ندادم، اونا هم پر کردن، تو داری میای پر کنی. مثلا گل افتاد الان. حالا مثلا من گل ندارم، مثلا به من میگه پر کن. آقا چشم. من پر میکنم. مثلا این حرکت، سر این حرکت اینجوری شما بکنید. بعدش هم میتونین اوستا نشستین بکنین، هم میتونین نشستین کنار اوستا این کار انجام بدین. و اینم بود از ترفندهایی که من بردم و همه ترفندهام با شما به اشتراک گذاشتم. میتونین یه چیز دیگه هم هست، میتونین بچه نگاه کنین، همون بهتون گفتم میتونین گلو بندازین، میتونین گلو بندازین اینجا نگه دارین، بعدش اینجوری بیاین بدین گلو. حالا من چون خیلی تعادل دارم روی گل میتونم اینجوری گل زمانی که وسط دستمه من اینجوری کنم. من میتونم اینجوری کنم. حالا معمولا خیلی ها میتونن گلو وسط بذارین، چون استکاک هوا بهش برخورد میکنه، نیروی گرانشی موقع نمیتونه به پایین بکشتش. به خاطر همین زمان که نیروی هوا بهش وارد میشه این گل همینجا میمونه، بهش باد وارد میشه و به دست ما میخوره. حالا به سلطان علوم جهانم به قدش گفت. خداشم میگفتم سلطان علوم جهانم. هیچ انم نیستی، ببخشینا. اوکی این گل اینجوری تمام میشه. و بچه اینم بود از ترفندهایی که من قرار بود بهتون یاد بدم. امیدوارم از ترفنده خوشتون اومده باشه. و یه چی بگم،
از این قرار هفته یه دونه ویدیو کلا داشته باشیم، چون که هم یوتیوب هم اپرات یه کوچولو سخته و مامان بابای منم دیگه تصمیم گرفتن که کلا پنجشنبه جمعه من گوشی بدن و حالا عید که قرار ویدیو تخ آره بیادم اینجوری و بچه هم مثل که میدونم این لایک کنید تا ویدیو بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم و تا ویدیو بعد سیا